ولی خیلی چیزها حقم نبوده، یعنی خیلی جا دلم واسه خودم میسوزه. در این ویدیو به ماجرای جنجالی تعرض جنسی به ریحانه پارسا و جدا شدنش از میلاد خدایی و مهاجرت از ایران و مجری شدنش در یک مسابقه اینترنتی میپردازیم. پس با ما تا پایان این ویدیوی جنجالی همراه باشید. اما قبل از هر چیز تا یادتون نرفته لطفاً برای حمایت از ما ویدیو رو لایک کنید و برای دوستانتونم ارسال کنید که بیشتر دیده بشه. اگر هم هنوز عضو کانال ما نشدین با زدن دکمه سابسکرایب به ما بپیوندید و زنگوله کنارش هم بزنید تا از ویدیوهای بعدی ما زودتر با خبر بشید. ریحانه جوادی پارسا با نام هنری ریحانه پارسا متولد اسفند 77 در تهرانه. پدر و مادرش هر دو در تهران به دنیا آمدن و 2 خواهر و 1 برادر داره. پدر و مادر ریحانه از هم جدا شدن و ریحانه با پدر و همسر پدرش در غرب تهران زندگی می‌کردند. اما قبل از مهاجرت از 20 سالگی چند ماهی رو تنهایی در محله یوسف آباد زندگی می‌کرد. فقط یکی از خواهرهای ریحانه تنیه و پدر و مادرش بعد از جدایی ازدواج کردند و 1 خواهر ناتنی از سمت پدر و 1 برادر ناتنی از سمت مادر داره که الان 4 سالشه. پدرش در بازار مبل مشغول به کار بود و با بازیگری ریحانه مخالف بود. در سن 15 سالگی 2 ماه حسابداری خوند، اما بالاخره رضایت پدر رو گرفت و در کلاس‌های بازیگری سوره ثبت نام کرد. قبل از شروع بازیگری معلم‌هاش بهش توصیه می‌کردند که وارد بازیگری نشو چون محیط مناسبی نداره. در کلاس‌های بازیگری محیط امن بود، اما زمانی که بحث انتخاب بازیگر پیش اومد در سن 16 سالگی زخم می‌خورد که سالها بعد درکش کرد و درس سنگینی گرفت. بعد از مهاجرتش از ایران بستری فراهم شد تا درباره آزار و اذیت‌هایی که شده صحبت کنه. ماجرا این بود که پدرش خیلی اصرار داشت تا قبل از 18 سالگی کار بازیگری نکنه. اما یک روز نورا هاشمی دستیار سیاوش اسعدی به آموزشگاه سوره اومد که بازیگر انتخاب کنه و از ریحانه پارسا خوشش میاد و نقش اول فیلمو بهش پیشنهاد دادن و قرارداد بستن. ریحانه پارسا درباره تعرض سیاوش اسعدی گفته تا 2-3 ماه که از تمرین گذشت همه چیز خیلی عادی بود تا اینکه پیام دادن‌های سیاوش اسعدی در تلگرام شروع شد. اوایل به بهانه دیالوگ‌های فیلم، اما بعد تبدیل شد به دایرکت اینستاگرام و در نهایت به سیکرت چت تلگرام کشیده شد. یک روز سیاوش اسعدی به بهانه تمرین منو ساعت 5 صبح کشون دفتر و شروع به بوسیدن من کرد. چند روز قبل از این ماجرا توی جمع صحبت بکارت شد و سیاوش اسعدی گفت که دیگه الان هیچ دختری نیست که پرده بکارت داشته باشه و از من پرسید تو باکره‌ای؟ من در جواب گفتم که در حال حاضر باکره هستم. اما سیاوش اسعدی با علم به این موضوع شروع به نزدیک شدن به من کرد. من به دلیل علاقه زیادم به بازیگری و ستاره شدن از ترس از دست دادن موقعیت کاریم این موضوع را از پدرم پنهان کردم. این قرارها ادامه پیدا کرد تا زمانی که نورا هاشمی باردار شد و سر تمرین نیومد. فرصت بهتری بود که سیاوش اسعدی به من نزدیکتر بشه. من مراقب این بودم که بکارتمو از دست ندم و بکارت من توی اون دوران از دست نرفت، ولی این آدم با نزدیک شدن به من خودش رو ارضا می‌کرد. این برای منی که هیچ رابطه‌ای رو تا اون زمان نداشتم بار روانی بدی رو داشت. سیاوش اسعدی با من همبستری نداشت و اون اتفاق اصلی نیفتاد، ولی با نزدیک شدن به من و دستمالی کردنم کارشو میکرد و ارضا میشد. چند ماهی به همین روال گذشت و یک بار احساسی ایجاد کرده بود که افسردگی به سراغم اومد و من به هیچ کس نمیتونستم حرفی بزنم. متاسفانه پروژه با مشکل مواجه شد و اون فیلم هیچ وقت ساخته نشد، اما تماسهای این آقا با من ادامه داشت و با ویدیو کال خودش رو ارضا میکرد. جهان روی سرم خراب شد. خیلی به من سخت میگذشت. این همه اتفاق افتاده بود و فیلمی هم ساخته نشد. با چه رویی میرفتم پیش دوستام؟ درسم تموم شده بود و رفتم توی یک کافه کار کردم تا اینکه یکی از دوستان با من تماس گرفت و گفت یه فیلمی داره ساخته میشه که بازیگر نوجوانش رفته و دنبال بازیگر میگردن. اونجا بود که فهمیدم میشه درست کار کرد و بازیگر شد. هیچ کس هم بهت کاری به غیر از بازیگری نداشته باشه. با مهدی سلطانی اونجا آشنا شدم و برای من حکم چسب زخم داشت و با سریال پدر شروع کردم و استارت بازیگری خودم رو زدم. بعد از 4 ماه اون فیلم پخش شد و بالاخره اون تصویری که چند سال براش تلاش کردم زنده شد. این ماجرای
تعرض بخشی از دلایل مهاجرتم بود، اما دلایل دیگه‌اش این بود که من دوست نداشتم نقش کمدی بازی کنم و دلیل دیگه‌ش هم این بود که از پدرم فرار می‌کردم، چون هیچ وقت نتونستم که بپذیرمش و ترجیح دادم که دور باشم. از طرفی فشارها و استرس‌ها بیشتر می‌شد. از امنیت بهم زنگ می‌زدن، از حراست صدا و سیما، از دادسرای فرهنگ و رسانه، به خاطر عکسایی که می‌ذاشتم و به خاطر شلوار کوتاهم، عکس با سیگارم، به خاطر چشمک زدن و چیزای دیگه. ترسناک بود چون من تنهایی زندگی می‌کردم و دیگه ترجیح دادم که مهاجرت کنم. اما بعد از مهاجرت ریحانه پارسا با میلاد خدایی وارد رابطه شد و در واقع ازدواج سفید کردند. میلاد خدایی در حوزه فشن و زیبایی فعالیت میکنه و مؤسس هلدینگ 13 در ترکیه هستش که شامل سالن زیبایی، مجله 13 و آکادمی 13 هستش. ریحانه پارسا هم در این مجموعه به عنوان مدل فعالیت میکرد. آشنایی ریحانه پارسا و میلاد خدایی مربوط میشه به یک موزیک ویدیو که قرار بود ریحانه پارسا در اون بازی کنه و میلاد خدایی هم کارگردان اون باشه. اونها از همدیگه خوششون اومد و وارد رابطه شدن و 2-3 سالی هم با هم بودن. اما دیروز ریحانه پارسا در استوری اینستاگرامش رسما اعلام کرد که با میلاد کات کرده و همه عکسای مشترکش با میلاد رو از پیجش پاک کرد. ریحانه اعلام کرده که کار اجرای یک مسابقه اینترنتی به نام راندوو رو به عهده گرفته که قرار این مجموعه در یوتیوب پخش بشه. راندوو یک برنامه اجتماعی با محوریت موضوع روابط در اجتماع امروزی که شرکت کننده های فصل اولش دهه 60 هستن و قراره در این مسابقه گفتگو محور خودشون رو به چالش بکشن. مهدی کوشکی نامزد سابق ریحانه پارسا چند سال بعد از جدایی از ریحانه دوباره ازدواج کرد و درباره به هم خوردن ازدواجش با ریحانه افشاگری کرد. ماجرا برمیگرده به سال 99 که خبر جدایی ریحانه پارسا و مهدی کوشکی در شبکه‌های اجتماعی به گوش رسید. اما در اقدامی عجیب پست‌های مشترکشون رو از صفحه اینستاگرامشون حذف کردن و حالا بعد از چند سال مهدی کوشکی با انتشار یک استوری از ماجرای طلاقش پرده برداری کرد. مهدی کوشکی علت طلاقش از ریحانه پارسا رو توهین به مادرش عنوان کرد و گفت: به خاطر توهین به مادرم ماجرای ازدواجم رو کنسل کردم. در دوران کرونا و قرنطینگی مهمترین چیز در زندگی من خانواده‌ام و البته پدر و مادرم و البته تر مادرم است و تمام. ریحانه پارسا اولین بازیگری نیست که بهش تعرض شده و بازیگران دیگه‌ای هم هستن که بعد از سالها حاضر شدن سکوتشون رو بشکنن و در این باره افشاگری کنن. در انتهای همین ویدیو لینک صحبت‌های دردناک و جنجالی این خانم‌های بازیگر رو براتون میذارم. اگه دوست داشتید روش بزنید و از دستش ندید.